بنده مؤمن باید همیشه پرهیزگاری و خدا ترسی کند که یا پروردگار من هیچ نشود، خدا نکند که کسی رو فریب بدهم، کسی رو غارت کنم، اموال کسی رو بدزدم، با کسی خیانت کنم، چی خودی باشد چی بیگانه باشد. گاه میبینید زن به شوهر خیانت میکند، شوهر به زن خیانت میکند، فرزند به پدر و مادر خیانت میکند، حتی پدر و مادر یا پدر یا مادر به فرزند خیانت میکند. یک 10 سال بعد چه ببینید چی؟ بعد میبینید که خور و زور و سرسان و سرگردان و پشیمان و آواره و دیدو و ناکام و بدبخت میگرده. میگویند که خود کرده رو دوا نیست. برای همین بنده مؤمن با نیت نیک و قلبی صاف و پاک همیشه با بسم الله و تکیه به پروردگار، استعیذ بالله و من یتق الله یجعل له مخرجا. کسی که خدا ترسی کند پروردگار 10 درش رو برایش میکشاید، 100 در برایش میکشاید. یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. و پروردگار براش از جای میرساند رزق و روزی و اقبال و آبرو و عزت و برکت و سعادت را که در گوشه خیالش نبود. و من یتوکل علی الله فهو حسبه. هر کسی که توکل به پروردگار، تکیه و توکل و امید به پروردگار کند، پروردگار هرگز او رو خور نمی کند، پروردگار هرگز او رو ناکام نمی کند، هرگز او رو ذلیل نمی کند. حتی پیر می شود، هر انسان پیر می شود، بیمدار می شود، بیمار می شود، لیکن خور نمی شود، ذلیل زیر پا نمی شود. هر چقدر پیر شد عزت و برکت و سعادتش رو زیاد می کند. انسان های خدا ترس و پرهیزگار و با تقوا رو می بینید هر چقدر که پیر شدن با عزت و با برکت شدن. انسان خدا ترس، انسان مسلمان خدا ترس پرهیزگار هر چقدر عمرش بالا رفت قدرش بالا می رود. 80-90 سال است، بعد میگه بابا کو مرحمت یکون چی بگی؟ میگه ای بچه ما همین تا خوردیم که حساب ندارد. همین قناعتمندی و رازیگی و این پهلوانی و این توانمندی جوان ندارد. این بیمداری 80 سال از کجا میگوید این رو؟ به خاطر که در طول حیاتش همیشه پرهیزگار بود، خدا ترس بود. تقریبا مشفیتی 98-100 ساله صحبت کردم. من فکر کردم گوشاش وزنین است، بلند گپ زدم. دیدیم که آرام گپ زده شده است، میشنودم. اینجا خجالت شدم. من ماشاءالله خوب است. تقریبا 25 سال ندیده بودم، 25 سال پیش دیده بودمش. من گفتم ماشاءالله سلامتی گوشو همه یک و الحمدلله همه جا به جا است. در روش صحبت یک سخن گفت که هیچ فراموش نمی شود. گفت من با مرحوم رئیس امیرعلی محمد علی همکاری داشتم، وظیفه‌های مسئولیتناک و حساس و یعنی داشتم، لیکن در طول حیاتم به هیچ کسی ظلم نکردم. الحمدلله فرزندان بالای کار، بالای چشم دیده زندگی دارد، با عزت با برکت. همین است انصاف، انا همین است. خدا ترسی و پرهیزگاری انا همینه. برکتش همین است که 100 ساله هست قریب، ولی شبیه قمر قد 101. لیکن قناعتمند، آرام، آسوده، بالای چشم دیده فرزندو، همه براش مهربان. برای چی؟ به خاطر که به یک کسی ظلم نکرده است. موافقی گفته خودش. واقعا همینی است. کسی ظلم نکرد، کسی از روی عدل و انصاف زندگی کرد. البته پروردگار در فکر او بنده میباشد و پروردگار اون بنده را حفظ میکند و برکت و عزت و سعادت میدهد.